خب این ویدیو رو من یک بار ضبط کردم و آخر موقعی که تمام شد دیدم صدا اصلا ضبط نشده و خیلی انرژی گذاشتم. حالا باید همون انرژی رو سعی میکنم بذارم. میخوام درباره معماری اپلیکیشن ها و کلا معماری در برنامه نویسی صحبت کنم. خب چیزی که حالا شاید اصلا بگین چیه این موضوع، میخوام اینو بشکافم که چیه و یه خورده درباره‌اش صحبت کنم که وقتی ما شروع به برنامه نویسی میکنیم، یعنی شروع میکنیم به یادگیری برنامه نویسی، به این فضا به این محیط ما وارد میشیم، از المان ها رو یاد میگیریم، تابع یاد میگیریم، نمیدونم سرگرم یادگیری سینتکس و خود اون برنامه نویسی هستیم. پروژه های کوچیک بیسیکی رو میزنیم برای یادگیریمون. حتی پروژه های وقتی که یادگیریمون به سطح متوسطی رسید، یک پروژه کوچیکی برای خودمون میزنیم، حتی مثلا ممکنه این تجاری بشه، ولی از یک لولی، از یک سطحی به بالا ما میبینیم دقیقا همین چرا مثلا من نمیتونم مثل قبل پیش برم؟ چرا؟ چون که پروژه سنگین شده. پروژه مثلا یک پروژه که چند هفته بعد روش کار کنید، المان‌های مختلف و زیادی رو داره، فرداش میرید ادامه کار دیروزتون رو انجام بدید، میبینید من 2 ساعت دارم صرف میکنم که بفهمم دیروز چه کار کردم و یادم بیاد چه کار کردم و اون چابکی از بین میره. وقتی طبیعی هم هست وقتی پروژه سنگین میشه همچین چیزی به وجود میاد و یک بخشی از این کار، یک بخش از این اتفاق برای اینه که تمیز کد نویسی کنیم، کلین کد داشته باشیم. اما یک بخش عمده و زیادیش برای این هستش که از معماری پروژمون، از معماری برنامه‌نویسی و پروژه استفاده نکردیم تو اون پروژمون و کم کم چند بار ببینید این داره درد سر میخوری فلان، بعد کم کم شاید به گوشتون بخوره همچین چیزی هم داریم به اسم معماری پروژه های برنامه نویسی. خب خیلی وقتی باش آشنا میشید قبلش انگار مثلا رفتید توی کوچه بنبست و واقعا فشار روانی هم با آدم میاره وقتی به اون چالش میخورید. میبینید خیلی داره ازتون از مغزتون استفاده میکنید که یادآوری کنید چیزایی قبل روز پیش انجام دادی و حتی ادامه پروژه قبلی رو انجام بدید. اون سی پی مغزتون زیاد استفاده میشه، رم سی پی مغزتون زیاد استفاده میشه. علتش میفهمید من ساختار رو رعایت نکردم. یه ساختاری هست، یه چیزی هست به اسم معماری پروژه در برنامه‌نویسی و وقتی باش آشنا میشید مثل یک در انتهای اون کوچه بنبست میمونه براتون که به یک جای جدیدی وارد میشید و میفهمید که میتونم کارهای بزرگو راحت تر انجام بدم و برای کارهای بزرگتر انگار باید با قوانین جدید اون کار رو انجام بدم. و تو این ویدیو دارم درباره این صحبت میکنم، یک صحبت کوتاهی درباره این باشه. انواع مختلف معماری داریم حالا چه در پروژه های مختلف معماری های خاص خودش رو داره. مثلا معماری اپلیکیشن های موبایل برای فلاتر چیزی هستش که میتونید حالا سرچ کنید. متاسفانه حالا این نکته است، متاسفانه هم نمیشه گفت، دیگه طبیعیه. برای ما وقتی شروع به حوزه های آیتی و برنامه‌نویسی، حالا چه حوزه پیشرفته حتی میکنیم، تو برنامه‌نویسی میتونم این مثال رو بزنم. تو برنامه‌نویسی تو این چند سال ویدیوهای خوبی شکل گرفته به زبان فارسی، چون که سیر عظیمی از افراد اومدن به این حوزه و وقتی نیاز زیاد بود براش ویدیوهای زیادتری هم کسایی که تو این حوزه وارد شدن
درست کردن و مطالب خوبی در سطح مثلا یک دریاچه با عمق 1 میلیمتر، 1 سانت، حالا 10 سانت شکل گرفت تو این حوزه. بلکه افراد خیلی متخصصی هم هستن که ویدیوهای عمیق و طولانی رو تو همین یوتیوب گذاشتن و من میشناسمشون. ولی شما به یک ایرادی که میخورید وقتی باگتون و اون ارورتون رو سرچ میکنید به زبان انگلیسی، با زبان انگلیسی باید نیازتون برطرف کنید و با زبان انگلیسی باید سر و کار داشته باشید و کلا تو سطح حرفه‌ای کار کردن این طبیعی، اصلا تو سطحی که بخوای کار کنی باید با زبان انگلیسی کار کنید. نمیدونم به زبان فارسی درباره معماری های برنامه‌نویسی ویدیو داریم یا نه، تو حتی یوتیوب میتونید سرچ کنید ببینید هست. اگه باشه احتمالاً قطعاً به غنی بودن اون ویدیوهای انگلیسی زبان که کل دنیا درباره با اون زبان به صورت حرفه‌ای ویدیو ضبط میکنن نیستش، یه چیز طبیعی هم هست. میتونید سرچ کنید دربارش بخونید. خیلی بحث گسترده از فایل بندی و پوشه بندی پروژه هاتون این قضیه در نظر گرفته میشه تا حتی کلاس و تابع تعریف کردن برای المان هاتون، قوانینی که تو خودش داره. یک بخشش به نظرم میتونه مشترک باشه با کلین کد، یک بخش ها خیلی کوچیکی خودشون. دو جفت اینها در راستای یک هدف هستن دیگه، در راستای این هستن که ما وقتی یک بازه طولانی خب میخوایم پروژه‌مون انجام بدیم، اون المان های زیاده بتونیم کنترل کنیم و ساختار درست انجام بدیم. یک نظم دادنه و خیلی مبحث قشنگیه به نظرم، چون که توانایی ایجاد میکنه در درون فرد متخصص. شما وقتی یادش میگیرید این توانایی رو تو خودتون میبینید که میتونید کارهای بزرگتری هم انجام بدن. خب این لذت بخشه. خب ویدیو طولانی تر از این نمی کنم، امیدوارم براتون مفید باشه. حتما با نظرها و لایک هاتون بازخوردتون رو نسبت به این ویدیو انجام بدید. نسبت به این ویدیو کارهایی که حالا کامنت بذارید، نظرتون رو بگید و حتما این کار انجام بدید، چون که بازخوردهای شما هستش که این ویدیوهای کانال رو بهبود میبخشه و میفهمم که در چه موضوعاتی ویدیو بسازم که مفید باشه. بدرود تا ویدیو بعدی.